دوست داری با یکی از مشکلات موتور کولر آبی آشنا بشی؟ پس تا آخر ویدیو با من باش. با سلام خدمت همراهان همیشگی دراگ سرویس، امیر شجاع هست. بررسی کولر آبی موتورش اینجور صدا میده. اگه دوست داری بدونی مشکلش چیه و چجوری رفع میشه تا آخر این ویدیو با من باش. یه موتور کولر داریم، موقعی میزنیمش به برق این صدا رو میده و حرکت نمیکنه، نه رو دور تون نه رو دور کن، ولی اگه پرش بدی شاید حرکت بکن. و خارج میکنیم با یه موتور 4 پیچ داره، پیچاشو باز میکنیم، کامل خارج میکنیم، با یه آچار آلم پیچ پولی رو باز میکنیم، پولیمون خارج میکنیم. حالا میخوایم در گوشای موتورمون رو آزاد بکنیم. یه جای دقه خور در این قسمت داره، دقه کوچیک. در گوشا رو آزاد میکنیم یا قالباغا رو. یه دستگیره بعضی از موتورها داره، دستگیره پلاستیک هم آزاد میکنیم. اینجا برای خارج سازی باید احتیاط کنیم که روتورمون به جای برخورد به این صورت میبینید گوش کامل لقی داره، اینطور هست. در عقب هم جدا میکنیم. در عقب هم یه تستی میکنیم. اون هم تکون میدیم. ظاهراً هر دو درش خرابه، باید درها تعویض بشه. در نو رو جا میذاریم. فرق در کانون و نو، موتوری که بوشش خراب شده باشه توی میبینید هیچ گونه لقی نداره. در عقب وقتی روی کار قرار میدیم اول به سختی میره جا، هیچ لقی نداره. حالا هر دو تاش اگه تکون بدیم هیچ کدومش هیچ لقی نداره. 3 تا پیچ داریم. پیچ ها رو باز میکنیم. کابل برقی هم اینجا داریم. در خشوع قسمت رو آزاد میکنیم. یه دستگیره داریم، دستگیره رو خارج میکنیم. در پوش نو رو میاریم. اینجا دقت داشته باشین این 3 تا فیشی که بهش برق وصل میشه سمت بیرون باشه، به این صورت، و اونو ببندین در جای خودش. صرف پلاتینمون رو در جای خودش محکم میکنیم. و برای نصبش سوراخ‌ها رو باید دقت بکنیم. سوراخ‌های محل عبور پیچ رو میتونیم یکی از پیچ‌ها رو هم برای احتیاط در محل خودش قرار بدیم. در بزنیم.
پیدا میکنیم که دقیقا روی خودش باشه و پیچ‌های موتورمون رو جا بدیم. دسته دستگیر جا میزنیم و پیچ‌ها رو بارهاشون میبندیم. الان شافتمون به راحتی تکون نمیخوره. پولی رو میبندیم. پولی رو در محل خودش محکم میکنیم. فیش‌های موتورمون رو وصل میکنیم. موتورمون رو یه تستی میکنیم. هر دو دور اون کاملا کار خودش انجام داد و هیچ مشکلی